امروز یک روز خیلی خاص است. سارا می‌خواهد به یک سفر برود. او می‌خواهد دوستش علی را ببیند. اما یک مشکل بزرگ وجود دارد. خانه علی خیلی دور است و سارا نمی‌داند چطور باید برود. سارا به حیاط می رود. او یک دوچرخه دارد. دوچرخه سارا قرمز و زیباست. اما خانه علی خیلی دور است. دوچرخه برای این سفر خوب نیست. سارا به خیابان می رود. در خیابان یک ماشین می بیند. ماشین سریع است، اما در خیابان ترافیک است. ماشین ها ایستادند. سارا ترافیک را دوست ندارد. او کمی جلوتر می رود و یک موتور می بیند. موتور صدای بلندی دارد. ژژ. سارا می ترسد و می گوید نه، موتور خطرناک است. سارا به ایستگاه می رود. آنجا یک اتوبوس بزرگ است. اتوبوس زرد است. سارا می خواهد سوار شود. اما داخل اتوبوس خیلی شلوغ است. جای خالی نیست. ناگهان سارا به آسمان نگاه می کند. یک هواپیما در آسمان است. هواپیما خیلی بزرگ و خیلی خیلی سریع است. اما بلیت هواپیما خیلی گران است. سارا پول کافی ندارد. سارا ناراحت می شود. او می گوید من چطور به خانه علی بروم؟ ناگهان یک صدا می شنود. هو هو، چی چی؟ بله، این صدای قطار است. قطار طولانی و زیباست. قطار ترافیک ندارد و بلیط آن ارزان است. سارا خیلی خوشحال می شود. او سوار قطار می شود. قطار از کوه و جنگل عبور می کند و به شهر علی می رسد. علی کنار رودخانه منتظر ساراست. آنها با هم سوار یک قایق کوچک می شوند و در رودخانه می گردند. این یک سفر عالی است.
امروز یک روز خیلی خاص است. سارا می‌خواهد به یک سفر برود. او می‌خواهد دوستش علی را ببیند. اما یک مشکل بزرگ وجود دارد. خانه علی خیلی دور است و سارا نمی‌داند چطور باید برود. سارا به حیاط می‌رود. او یک دوچرخه دارد. دوچرخه سارا قرمز و زیباست. اما خانه علی خیلی دور است. دوچرخه برای این سفر خوب نیست. سارا به خیابان می رود. در خیابان یک ماشین می بیند. ماشین سریع است، اما در خیابان ترافیک است. ماشین ها ایستادند. سارا ترافیک را دوست ندارد. او کمی جلوتر می رود و یک موتور می بیند. موتور صدای بلندی دارد. ژژ. سارا می ترسد و می گوید نه، موتور خطرناک است. سارا به ایستگاه می رود. آنجا یک اتوبوس بزرگ است. اتوبوس زرد است. سارا می خواهد سوار شود. اما داخل اتوبوس خیلی شلوغ است. جای خالی نیست. ناگهان سارا به آسمان نگاه می کند. یک هواپیما در آسمان است. هواپیما خیلی بزرگ و خیلی خیلی سریع است. اما بلیت هواپیما خیلی گران است. سارا پول کافی ندارد. سارا ناراحت می شود. او می گوید من چطور به خانه علی بروم؟ ناگهان یک صدا می شنود. هو هو، چی چی؟ بله، این صدای قطار است. قطار طولانی و زیباست. قطار ترافیک ندارد و بلیط آن ارزان است. سارا خیلی خوشحال می شود. او سوار قطار می شود.
قطار از کوه و جنگل عبور می کند و به شهر علی می رسد. علی کنار رودخانه منتظر ساراست. آنها با هم سوار یک قایق کوچک می شوند و در رودخانه می گردند. این یک سفر عالی است. سفر، قطار، ترافیک، دوچرخه، رودخانه.